هیچ وقت فکرشم نمی‌کردم که بعد از این همه اتفاق اصلا بتونم از احمد جدا بشم. با این فکر اومده بودم که تا آخر عمرم همسرش باقی میمونم، ولی الان کاری که اونا با مامان و بابا کردن و جوری که بابا رو اذیت کردن، دیگه بعد از اون نمیتونم تحمل کنم که اسمش کنار اسمم باشه.